پارگی و خونریزی شدید واژن، کبودی و سوختگی‌های روی بدن نیان همه از علائمی بود که از یک جنایت ترسناک خبر میداد. قطعاً خیلی هاتون شاهد طلاق پدر یا مادرتون بودید یا توی عزیزانتون کسانی رو داشتید که طلاق رو تجربه کردن. حتی درست‌ترین طلاق‌ها هم مثل یک عمل جراحی قطع عضو میمونه. توی جدایی و طلاق هم زن و مرد آسیب میبینن، هم خانواده هاشون. اما کسی که آسیب اصلی رو از جدایی اون دو نفر میبینه بچه‌های خانوادن. امروز روایت روابط نامشروع یک پدر و عاقبت زندگی کردن یک دختر معصوم با نامادریش رو میشنوید. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باش. بریم به آذربایجان غربی، شهرستان بوکان. ساکنین بوکان اکثراً کرد هستند و بوکان نزدیک شهر ارومیه است. نیان دختر بچه 6 ساله‌ایه، ساکن محله زیبا شهر بوکان که در تاریخ 28 دی 1403 با آثار کبودی و سوختگی روی بدن و خونریزی شدید واژینال به اورژانس بیمارستان شهید قلی‌پور بوکان منتقل شد. بریم با زندگی این دختر زیبا و خانواده‌اش بیشتر آشنا شیم. فرزانه 19-18 ساله بود که با کیوان پدر نیان ازدواج کرد. اوایل فکر میکرد کیوان یک مرد فوق‌العاده با شخصیت و محترمه. اما متاسفانه بعد از ازدواج روی اصلیش رو نشون میده و اخلاقش کاملا عوض میشه. خشونت و عدم سازش زوجها نقطه اشتراکیه که ما توی اکثر پرونده های ایرانی میبینیم و میشنویم و همیشه توی پرونده های ایرانی یه مرد عصبی بددهن خوشگذرون وجود داره که تا خانوادش حرف میزنن یا دعواشون میکنه و کتکشون میزنه یا در نهایت میزنه میکشتشون. و این پرونده هم یک مرد عصبی بداخلاق داره به اسم کیوان، پدر نیان و همسر فرزانه. متاسفانه کیوان مشروبات الکلی مصرف میکرد و فوق‌العاده رفیق باز بود و شبها به خونه نمی اومد. هر وقت فرزانه بهش اعتراض میکرد یا پیگیر میشد که شبو کجا گذروندی یا چرا اصلا خونه نیومدی، ناراحت میشد و پرخاش میکرد و در نهایت زنش رو کتک میزد. بعد از گذشت 4 سال از ازدواجشون، وقتی نیان به دنیا اومد، فرزانه متوجه شد که همسرش کیوان با زن دیگه‌ای در ارتباطه. کیوان مرد به شدت عصبی بود اما اعتیاد نداشت و تنها نقطه ضعفش این بود که به شدت رفیق بازه و رفیقاش رو به زندگی مشترکش ترجیح میداد و فرزانه از این موضوع بیخبر بود. زمانی این موضوع رو متوجه شد که شوهرش رفیقاش رو توی اولویت قرار میده که 4 سال از زندگی مشترکشون گذشته بود. سر همین موضوع کیوان و فرزانه مدام با همدیگه اختلاف داشتن. بدتر از همه این بود که کیوان دست به زن داشت و بارها قاشق داغ رو روی پوست تن فرزانه گذاشته بود و فرزانه به خاطر کتک‌هایی که از کیوان خورده بود دچار کبودی و کوفتگی و حتی بارها دچار شکستگی استخوان شده بود. بعد از مدتی به جای دیگه نقل مکان میکنن و کیوان مدام به فرزانه میگفت اگه از این شرایط ناراحتی و داری اذیت میشی خب طلاق بگیر، چرا جدا نمیشی؟ خواهر فرزانه هم بارها بهش گفته بود چرا این وضعیت رو تحمل میکنی؟ جدا شو، خودت و بچت رو راحت کن. جدا از این همه اخلاق نیک که از کیوان براتون گفتم، کیوان به همسرش یعنی فرزانه خرجی هم نمیداد و این زن ناچار بود هر چیزی برای خودش یا فرزندش میخواد تهیه کنه از پولی استفاده کنه که حاصل دسترنج خودشه یا کمک پدر ناتنی و مادرشه. فرزانه با فرش بافی خرج خودش و دخترش رو تأمین میکرد، اما وقتی کم می آورد میرفت سراغ پدر ناتنیش یا از مادرش قرض میکرد. ناپدری فرزانه خیلی هواش رو داشت و هر بار کیوان رو یه جا تنها گیر می آورد میکشیدش کنار و بهش میگفت پسر مشکلت چیه؟ چرا زندگی تو نمی کنی؟ اینقدر این دختر رو اذیت نکن. البته که کیوان به هیچ عنوان به حرفهای این مرد گوش نمیداد. کیوان هر روز به فرزانه میگفت هر چقدر مهریه بخوای
بهت میدم، فقط بیا توافقی از هم جدا شیم، نمیخوام دیگه توی زندگیم باشی. اما فرزانه بچه و زندگیش رو دوست داشت و اصلا قصد نداشت به هیچ عنوان از این زندگی بره بیرون یا جدا شه، اونم به خاطر نیان. چند ماه بعد فرزانه رو به خونه ناپدریش برد و فرزانه مهریش رو اجرا گذاشت که کیوان از خر شیطون پیاده شه، بیاد دنبالش و همین اتفاق هم افتاد. اومد دنبال زنش، 1 ماه رفتارش خوب بود، اما بعد از 1 ماه اخلاقش دوباره عوض شد. کیوان همه داراییش رو فروخته بود و وارد کار دلالی شده بود. از طرفی دوباره بحث جدا شدن و طلاق گرفتن رو پیش کشیده بود، اما این بار جدی بود، چون برای فرزانه ابلاغیه طلاق فرستاد در خونه. کیوان توی دادگاه گفت من از این زن هیچ بدی ندیدم، اما دیگه نمیخوام باهاش زندگی کنم. از طرفی فرزانه مدام اصرار داشت، پافشاری میکرد که من قصد جدایی ندارم، بچه و شوهر و زندگیمو دوست دارم و دلم نمیخواد پس فردا به بچه‌م بگن بچه طلاق. اختلاف و درگیری هاشون مدام ادامه داشت تا اینکه یک شب نزدیک ساعت 1 یک دعوای خیلی بزرگ بین این 2 نفر شکل میگیره و بعد از این دعوا کیوان فرزانه رو برمیداره، سوار ماشین میکنه و میبره جلوی خونه ناپدریش، پیادش میکنه. اونم توی شرایطی که فرزانه به شدت کتک خورده، تمام لباسهاش خاکیه و کاملا مشخصه که با رضایت قلبی خودش نیامده، به زور آوردنش. به فرزانه میگه دیگه نمیخوام باهات زندگی کنم، خسته شدم، قصد دارم ازدواج مجدد کنم و زن بگیرم. فرزانه رو اونجا پیاده میکنه و نیان رو با خودش میبره. البته این بار اولش نبود که زنش رو از خونه بیرون میکرد و جلوی خونه پدر زنش رها می‌کرد. قبل از رفتن کیوان، پدر ناتنی فرزانه میاد جلوی در و به پای کیوان میفته و التماسش میکنه که بچه رو از مادرش جدا نکن. ما ازت نه طلا میخوایم نه مهریه، فقط اجازه بده این بچه کنار مادرش باشه. البته که کیوان واسه حرفهای این مرد ترم خورد نمیکرد. بعد از جدایشون کیوان اجازه نمیداد که فرزانه دخترش نیان رو ببینه و به خاطر همین فرزانه از کیوان شکایت کرد. اما وقتی کیوان متوجه شد فرزانه ازش شکایت کرده، با ناپدری فرزانه تماس گرفت و بهش گفت اگر فرزانه شکایتش رو پس نگیره به اتهام کودک آزاری ازتون شکایت میکنم و همین کار رو هم کرد. به فرزانه اتهام کودک آزاری زد و ازش شکایت کرد و ماها فرزانه رو توی دادگاه‌های مختلف اینور اونور میکشوند و فرزانه بالاخره موفق شد بعد از کلی رفت و آمد از این اتهام ناروا تبرئه شه. اما بازم تلاش میکنه بچه رو از پدرش پس بگیره و از کیوان دوباره شکایت میکنه. فرزانه همه پیام‌هایی که به کیوان داده بود و التماسش کرده بود بهش اجازه بده نیان رو ببینه همچنان داشت و از طرفی شناسنامه این بچه رو به پدرش رسونده بود تا نیان رو توی مهد کودک ثبت نام کنه که خدایی نکرده نیان از آموزش عقب نمونه. و خدا رو شکر کیوان نیان رو توی مهد کودک ثبت نام میکنه و وقتی فرزانه متوجه میشه نیان توی کدوم مهد کودک ثبت نام شده، هر روز میرفته جلوی در مهد کودکش و از دور نگاهش میکرده، اما جلو نمیرفت به خاطر اینکه بچه با دیدن مادرش هوایی نشه. فرزانه بعد از مدتی متوجه میشه که کیوان با یک زنی در ارتباطه. البته این چیز جدیدی براش نبود، چون زمانی که از کیوان جدا نشده بود کیوان با زنهای مختلفی در ارتباط بود. اما این بار یه فرقی داشت، چون کیوان اون زن رو که الان دوست دخترش حساب میشد توی خونه خودش اسکان داده بود و داشت با کیوان و نیان زندگی میکرد. دوست دختر کیوان، مادر دوست دخترش و برادر 19 سالش الان با کیوان و نیان توی اون خونه زندگی میکردن و فرزانه از بچهش بیخبر بود. به مدت 3 سال و نیم نمیدونست توی اون خونه داره چه اتفاقی میفته. در مورد دوست دختر کیوان 2 تا روایت کاملا متفاوت وجود داره که شما باید هر دوتاش رو بشنوید و در نهایت خودتون انتخاب میکنید که کدومش واقعی‌تر و باورپذیرتره.
توی روایت اول میگه کیوان با یک خانومی آشنا میشه که 2 بچه داشته، یه دختر 28 ساله و یک پسر 19 ساله. دختر 28 سالش در آستانه جدایی بوده، کارهای جدا شدنش رو داشته انجام میداده، عملاً یک دختر متأهل بوده که جدا از همسرش با مادر و برادرش زندگی میکرده. این دختر 28 ساله توجه کیوان رو جلب میکنه چون اشتراکات زیادی بین خودش و این دختر میدیده. مثلا اینکه اون دختر ازدواج کرده، منم ازدواج کردم، اون داره جدا میشه، منم دارم جدا میشم. و از همه مهمتر این نقطه اشتراک نبود، اما چون این دختر ازش خیلی کوچیک‌تر بود احساس میکرد میتونه باهاش وارد رابطه شه و خب خیالش هم راحت بود که این دختر به زودی قرار از همسر اولش جدا شه. کیوان تصمیم میگیره اون دختر و مادرش رو بیاره توی خونه خودش و با هم زندگی کنن، اما برادر 19 سالش مدام اونجا ساکن نبوده، هر از گاهی میرفته و میومده و باهاشون در ارتباط بوده. روایت دوم میگه کیوان با یک زن مطلقه که 2 سال از خودش بزرگتر بوده وارد رابطه میشه و این زن مطلقه یک دختر 28 ساله و یک پسر 19 ساله داشته و از اونجایی که این زن خونه و جا و مکانی نداشته تصمیم میگیرن که اون زن و دختر 28 سالش که متأهل هم بوده و توی قهر از شوهرش بوده بیان و با کیوان و نیان توی یک خونه زندگی کنن. این رابطه یک دوستی ساده نبود و این زن صیغه‌ای یا عقدی کیوان هم نبود، دوست دخترش بود که توی خونش داره باهاش زندگی میکنه، یه جور ازدواج سفید. به شخصه برای خودم روایت اول باورپذیرتره و توی ادامه پرونده براتون بیشتر توضیح میدم. فرزانه میگه بعد از بسته شدن اون پرونده کودک آزاری از دادگاه حکم میگیره که بتونه در هفته چند روز دخترش رو ملاقات کنه، اما بازم کیوان بهش اجازه نمیداده نیان رو ببینه، اونم در صورتی که الان فرزانه حکم رسمی داره. به کلانتری میره و به مامورین پلیس میگه من حکم رسمی برای ملاقات دخترم رو دارم، اما نمیتونم همسر سابقم رو پیدا کنم و اصلا نمیدونم بچه منو کجا برده. هرچی مامورین پلیس با کیوان تماس میگیرن از کلانتری، کیوان جواب تماسهاشون رو نمیداده. برای همین پلیس به فرزانه میگه برو شوهرت رو پیدا کن، جاشو که پیدا کردی به ما اطلاع بده، ما میایم بچه رو ازش تحویل میگیریم و تحویلت میدیم. کلاً بعد از جداییش موفق میشه 2 بار تلفنی با دخترش حرف بزنه و 3 سال و نیم از وضع دخترش بیخبر بوده تا اینکه پنجشنبه 27 دی از بیمارستان بوکان باهاش تماس گرفتن و بهش خبر دادن دخترت اینجا بستری شده، شرایط خوبی نداره و باید خودت رو فوراً برسونی. وقتی به بیمارستان میرسه میبینه تمام تن و بدن بچه زخمی و کبوده، روی گونه‌اش جای دندون و گاز گرفتگیه. دکترها گفتن از معده این طفل معصوم 28 تا قرص خارج کردن و هر دو کلیه‌اش مشکل پیدا کرده و کلاً 7% کلیه بیشتر کار نمیکنه. در واقع ورم کردن بدن به خاطر تجمع مایعات توی بدنه و کلیه چون درست کار نمیکنه و نارسایی داره نمیتونه تمام مایعات توی بدن رو درست تصفیه کنه و تمام اون سمومی که توی بدن هست چون تصفیه نشده توی بدن میمونه و باعث ورم کردن میشه. متاسفانه شدت جراحات نیان به قدری زیاد بود که بعد از ظهر روز جمعه نتونست دووم بیاره و با تنی رنجور و زخمی این دنیا رو ترک کرد. شبی که نیان حالش بد میشه کیوان اون رو به مطب دکتر داخلی میبره و پزشک بعد از اینکه اون رو معاینه میکنه متوجه وضعیت مشکوک این بچه میشه و به پدرش میگه فوراً باید به بیمارستان منتقلش کنی چون مشکلش جدیه. کیوان همراه دوست دختر و مادر دوست دخترش نیان رو به اورژانس بیمارستان میبرن و وقتی که نیان بستری میشه این 3 نفر تلاش میکنن بی سر و صدا از بیمارستان فرار کنن. پزشک بعد از معاینه و دیدن شرایط مشکوک بچه
متوجه میشه بچه سطح هوشیاریش رو به کاهشه. اول شک میکنه که شاید این بچه از روی کنجکاوی 28 تا قرص خورده، اما بعد با توجه به آثار سوختگی و کبودی روی بدنش و خونریزی دستگاه تناسلیش متوجه میشن مورد تعرض جنسی قرار گرفته. بیمارستان با پلیس تماس میگیره و حراست بیمارستان جلوی فرار کیوان رو میگیره. اما کیوان موبایلش رو به سمت دوست دخترش پرت میکنه و دوست دخترش موبایل رو میگیره و توی یک چشم به هم زدن همراه با مادرش از بیمارستان فرار میکنن. مشخص نیست توی اون گوشی کیوان چی داشته که از ترس اینکه پلیس اونا رو پیدا نکنه گوشیشو داده دست دوست دخترش تا اطلاعات گوشی رو پاک کنه. احتمالش هست که توی اون گوشی عکس و فیلم هایی از نیان باشه که اگر پلیس اونها رو میدید حالاها دست از سر کیوان بر نمی داشت. اطرافیان فرزانه توی این 3 سال و نیم با حرفهاشون تا تونستن اذیتش کردن و براش شایعه ساختن که فرزانه به شوهرش خیانت میکرده. شوهرش فهمیده، برای همین کتکش زده و برش گردونده پیش خانواده. یا میگفتن کیوان برای این فرزانه رو طلاق داده چون متوجه شده که فرزانه مرد دیگه ای رو دوست داره و بچه رو به فرزانه نداده چون دلش نمیخواسته فرزانه یکی لنگه خودش تربیت کنه. اگر چیز دیگه‌ای پیدا نمی‌کردن که حرف درارن، مدام به فرزانه میگفتن تو چه مادری هستی که 3 ساله بچه‌تو ندیدی و گذاشتی زیر دست پدر بزرگ شه. و ناراحت کننده ترین چیزی که خودم باهاش مواجه شدم طی تحقیقات این پرونده، زمانی که این خبر منتشر شد، یه عالمه خانوم توی فضای مجازی به فرزانه حمله کردن با کامنت های منفی که هر جایی که میتونستن میذاشتن و مدام مخاطب قرارش میدادن و میگفتن تو مادر نیستی، تو لیاقت مادر شدن نداری، حیف اسم مادر که رو تو بذارن. و اصلا عجیب غریب بود چون هیچکس نمیتونست خودش رو جای این مادر بذاره و قضاوت ها یه ذره یه طرفه بود چون ما شرایط این مادر رو زندگی نکردیم. متاسفانه قوانین توی این زمینه به قدری ضعف داره که شما نمیتونید بگید اون مادر مادری کردن بلد نبوده و اصلا دلش نخواسته بره بچهش رو ببینه یا بچهش رو پس بگیره. کامنت های مردم قضاوت های ترسناکی بود. مدام سرزنشش میکردن که تو لایق مادری نیستی، بی‌مسئولیتی، مرگ بچه تقصیر خودته، اگر زودتر با زبون خوش جدا شده بودی بچه زنده بود. و یه عده هم میگفتن قانون میگه بچه تا 7 سالگی باید پیش مادر بمونه، تو که میتونستی تا 7 سالگی داشته باشیش، چرا پس این بچه رو با خودت نبردی؟ معلومه دیگه میخواستی بری سراغ مردای دیگه، بچه تو ول کردی زیر دست زن بابا و بابای بیغیرتش. اما فرزانه اگر قصد داشت با کسی آشنا شه یا وارد رابطه شه و ازدواج کنه، 3 سال و نیم توی خونه ناپدریش نمیموند، ازدواجشو میکرد. جالبه که رحیم مربی شنای نیان گفته پدر نیان شاگرد خودم بود و دخترشو برای یاد دادن شنا پیش من آورده بود. از مشکلات زندگیش برام گفت و اینکه قصد ازدواج مجدد داره. نیان سنی نداشت که برام درد و دل کنه، اما توی چند ماهی که شنا یادش میدادم همیشه در چشمهای نیان یه غمی میدیدم و کمی حالت پرخاشگری هم داشت. مادر بزرگ نیان میگه کیوان علت خونریزی واژن دخترش رو به کادر درمان توضیح داده و کامل گفته که علت این خونریزی چی بوده. کادر درمان هم تمام توضیحات کیوان رو در مورد خونریزی واژن به مادر و مادر بزرگ نیان و همچنین پلیس اطلاع میدن. اما متاسفانه امکان مطرح کردن یا رسانه‌ای کردن این توضیحات نیست، چون پلیس هنوز بابت این توضیحاتی که کیوان به کادر درمان داده اطمینانی پیدا نکرده. توی پرونده های تعرض وقتی توضیحاتی، عکسی، فیلمی حذف میشه یا از انتشارش جلوگیری میکنن، 2 تا حالت داره. اول اینکه اون توضیحات میتونه به قدری بد و زننده باشه که افکار عمومی رو جوری درگیر کنه که عامل رشد جنایت‌های اینچنینی شه. دومین حالت اینه که ممکنه اون توضیحات صحت نداشته باشن
و مردم قضاوت بیجا در مورد مظنونین پرونده بکنن. بریم سراغ اصل مطلب که چرا اصلا نیان حالش بد شد و به بیمارستان منتقل شد. بازم اینجای پرونده 2 تا روایت مختلف داریم که من موظفم هر دو رو براتون بازگو کنم و تصمیم نهایی که کدوم رو باور کنید با خودتونه. روایت اول میگه دوست دختر کیوان مدام در تلاش بوده تا کیوان رو راضی کنه تا باهاش ازدواج کنه. مادر دوست دختر کیوان هم مدام کیوان و این دختر رو تشویق میکرده که با هم ازدواج رسمی کنن. این خانواده کاملا در جریان بودن که دخترشون با کیوان رابطه داره، پس طبیعیه که تلاش بکنن از کیوان برای دخترشون یه شوهر در بیارن. از طرفی نیان وقتی با این 2 تا زن توی خونه تنها بود مدام بهانه‌گیری میکرد و وقتی پدرش کیوان برمیگشت خونه بهش نق میزد و میگفت من مامان خودم رو میخوام، این 2 تا رو دوست ندارم، چرا با مامان آشتی نمی کنی مامان برگرده. یه شب دوست دختر کیوان پافشاری میکنه برای اینکه بتونه کیوان رو متقاعد کنه باهاش ازدواج کنه، چون ترسیده بود. فکر میکرد کیوان با این نقایی که الان نیان میزنه و مامانش رو مدام میخواد ممکنه بره دست فرزانه رو بگیره و برگردونه توی این زندگی و بعد این دختر و مادرش و برادرش رو از این خونه بندازه بیرون و تمام جوونی که پای این مرد گذاشته به هدر بره. اما کیوان خیلی رک و جدی به این دختر میگه من شرایط ازدواج رو ندارم و تازه راحت شدم، قصد ازدواج ندارم. تازه از این شرایطی که با هم داریم من راضیم، داریم زندگی میکنیم، برای چی ازدواج کنیم؟ من بگیر نیستم، بی خود فکر ازدواج به سرت نزنه. دوست دخترش خیلی جا میخوره و ناراحت میشه. فردای اون روز پیش مادر و برادر 19 سالش درد و دل میکنه و میگه کیوان اصلا قصد ازدواج با منو نداره و میگه از این شرایط راضیه و همین باعث میشه خون این برادر 19 ساله با شنیدن حرفهای خواهرش به جوش بیاد و به فکر انتقام از کیوان بیفته. با خودش میگه این نامرد با خواهر من خوابیده، با ناموس من بازی کرده و الان به جای اینکه گردن بگیره و با خواهر من ازدواج کنه خیلی راحت میگه من گردن بگیر نیستم و ازدواج نمیکنم. تازه قصد داره به این بی‌ناموسی ادامه بده و با خواهر من بازی کنه. روایت دوم میگه کیوان با مادر این پسر 19 ساله و این دختر 28 ساله در ارتباط بوده و دوست دختر اصلیش مادر این پسر و دختر بوده. اون دختر 28 ساله که در شرف جدایی از همسر اولش بود هم با مادرش و دوست پسر مادرش که کیوان باشه داره زندگی میکنه. هم این دختر 28 ساله هم برادر 19 سالش کاملا در جریان بودن که مادرشون با کیوان در رابطه است و با هم میخوابن. اما یه روز کیوان وقتی این دختر 28 ساله توی خونه تنها بوده بهش تعرض میکنه. این دختر جریان رو برای مادرش و برادر 19 سالش تعریف میکنه، اما مادرش باور نمیکنه، ولی برادر 19 سالش از کیوان کینه میکنه و تصمیم میگیره حرفهایی که خواهرش بهش زده رو جدی بگیره و از کیوان انتقام بگیره، چون کیوان الان به خواهر متأهلش دست درازی کرده. اما به شخصه ترجیح میدم روایت اول رو باور کنم، شما رو نمیدونم. از این پسر 19 ساله همه جا به عنوان الف خ اسم برده شده و اسم اصلیش رو رسانه‌ای نکردن که دلیلش رو جلوتر بهتون میگم. روز حادثه دوست دختر کیوان و مادرش توی خونه نبودن و برای خرید از خونه رفته بودن بیرون. نیان توی خونه تنها بوده که برادر دوست دختر کیوان وارد خونه میشه، یعنی همون الف خ، و متوجه میشه نیان توی خونه تنهاست و الان بهترین فرصت واسه گرفتن انتقام از کیوانه. یه لیوان آب میاره و نیان رو بیدار میکنه و چند تا دونه قرص رو به زور به خوردش میده و مدام سرش داد میزنه که باید کل اینا رو بخوری. نیان فقط گریه میکرد و سعی میکرد دهنش رو باز نکنه. این پسر متوسل میشه به چک و لگد و بعد شروع میکنه به کتک زدن نیان و با کتک زدن مجبورش میکنه همه اون قرص ها رو بخوره. تعداد قرص هایی که این پسر به خورد نیان میده نزدیک 5 عدد بوده. سیگارش رو روشن میکنه و بعد از تموم شدن سیگارش اون رو روی بدن نیان خاموش میکنه که متوجه میشه قرص های خواب آور داره اثر میکنه و نیان داره از حال میره.
نیان قبلا تجربه آزار و اذیت از طرف این مادر و دختر و این پسر 19 ساله رو تجربه کرده بود، اما این بار خیلی متفاوت بود و دلیل همه اون پرخاشگری‌هاش رفتارهای وحشیانه این خانواده با این دختر بچه بود. با وجود اینکه نیان قبلا طعم اذیت و آزارهای این خانواده رو چشیده بود، این بار داشت خشونتی متفاوت رو تجربه می‌کرد که از این تجربه ترسیده بود. این پسر دستش رو میذاره روی دهن نیان تا گریه نکنه و جیغ نکشه و هر بار که دستش رو برمی‌داشته نیان بهش میگفته تو خیلی بدی، بذار بابام بیاد بهش همه چی رو میگم. از اونجایی که این پسر نمیخواست نیان لوش بده، دست به کثیف‌ترین کاری که از دستش برمی اومد میزنه و به این بچه تعرض میکنه. شدت تعرض به نیان به حدی بود که با وجود اینکه مدام از حال میرفت و بیهوش میشد به خاطر فشارهای شدید به بدنش، دوباره به هوش می اومد و گریه می کرد، اما هر بار این پسر به سر و صورتش مشت می کوبید. این تعرض هر بار نیان به هوش می اومد، به این پسر می گفت به بابام همه چیزو میگم و بعد دوباره با چشمهای خیس از هوش می رفت. در نهایت بدن نیان پر از کبودی و سوختگی و زخم بود و از طرفی واژنش پاره شده بود و خونریزی شدیدی می کرد. حدود 1 ساعت بعد مادر و خواهر این پسر به خونه برمیگردن و وقتی نیان رو توی این شرایط میبینن تعجب میکنن و شوکه میشن. به این پسر میگن چه غلطی کردی؟ لباسای نیان چرا خونیه؟ بهشون میگه کیوان فکر کرده من بی غیرتم که تا هر وقت که دلش خواست با ناموس من بخوابه و بعد هر کاری دلش خواست بکنه و ناموس منو ول کنه. منم همون کار رو با ناموسش کردم تا بفهمه بازی با ناموس مردم تاوان داره. مادر و دختر که هول شده بودن تصمیم میگیرن این گندی که اون زده رو ماسمالی کنن و برای اینکه پای خودشون گیر نیفته نیان رو بلند میکنن تا بقیه قرص ها رو با همکاری هم به خوردش بدن که اگر قرار مرگی رخ بده اونو طبیعی جلوه بدن و بگن قرص ها دم دستش بوده، کنجکاو شده، فکر کرده آب نبات و سرخود همه قرص ها رو خورده تا اگر مرد به مرگ طبیعی طی یک سهلنگاری مرگش رو جلوه بدن. کیوان آرماتوربند بود و از صبح تا عصر میرفت سر کار و وقتی که از سر کار برمیگرده خونه متوجه بیحالی نیان میشه، اما جدی نمیگیره. نیان که به هوش اومده بود به پدرش اعتراض میکنه و میگه تو بابای بدی هستی، دوستت ندارم، نمیخوام پیش اینا بمونم، میخوام برم پیش مامان خودم، اینا خیلی بدجنسن. کیوان که توقع شنیدن چنین چیزی رو از دخترش نداشت شوکه میشه و 2 سیلی به صورت نیان میزنه. این سیلی ها و اون خونریزی شدید باعث میشه نیان از هوش بره. کیوان فکر میکنه خب خودش به هوش میاد دیگه، اما 1 ساعت میگذره و خبری از به هوش اومدن نیان نبود. همین باعث نگرانیش میشه، اما به جای اینکه دخترش رو ببره بیمارستان میره مطب دکتر عمومی. دکترم که میبینه بچه اینقدر وضعیتش عجیبه میفرستتشون بیمارستان، چون خودش کاری از دستش بر نمی اومده، نمیتونسته نیان رو نجات بده، نمیتونسته به پلیس خبر بده. متاسفانه از 6 ماه قبل برادر دوست دختر کیوان پاش به خونه کیوان باز شده بود و دقیقاً از همون موقع نیان رو مورد آزار و اذیت و شکنجه جنسی قرار میداد. اما به نظر میرسه اونا نیان رو شکنجه و تهدید میکردن که به پدرش حرفی نزنه. البته پدر نیان هم نسبت به آثار کبودی و سوختگی بدن دخترش خیلی بی‌تفاوت بوده و از نیان حمایت نمیکرده. چون هر بار این خانواده بابت نشونه ها و زخم ها و کبودی های نیان یک دلیل جدید و یک بهانه می ساختن و تحویل کیوان می دادن. یه روز می گفتن زمین خورده، یه روز می گفتن از روی تخت افتاده و جالب اینجا بود که تمام این اتفاقها برای نیان زمانی می افتاد که پدرش خونه نبود، اما موقعی که کیوان می اومد خونه هیچ اتفاقی واسه نیان نمی افتاد و کیوان هم اصلا شک نمی کرد چرا این اتفاقها زمانی که من نیستم رخ میده. بعد از حضور پلیس توی بیمارستان اول کیوان دستگیر میشه، بعد اون پسر 19 ساله به عنوان مظنون و بعد اون مادر و دختر. حتی فرزانه هم
بازداشت میشه برای بازجویی، چون این اتفاق کوچیکی نبود. برای تحقیقات باید با همه نزدیکان صحبت میکردن. پدر نیان توی بازجویی‌هاش میگه من از هیچ چیزی خبر ندارم که چه اتفاقی برای دخترم افتاده. من فقط بهش 2 تا سیلی زدم و بعد بیهوش شد. خودمم بردمش مطب دکتر. اما اینکه گوشیش رو نیست و نابود کرده شک پلیس رو بیشتر میکنه. بابت سوختگی‌های روی بدنش هم توضیح میده. زغال قلیون افتاده روی بدنش و این یک اتفاق بوده. اما سوختگی‌ها فقط توی یک نقطه نبوده. چطور زغال قلیون میتونه بیفته زیر گلوی نیان، بعد بیفته روی دستش، روی پاش؟ پلیس و مادر نیان احتمال میدن که این پدر از نحوه شکنجه‌های دخترش نیان باخبر بوده، چون هر پدر دیگه‌ای جای کیوان باشه به این موضوع شک میکنه و با خودش میگه من که خونه نبودم، چطور در نبود من تن و بدن این بچه اینقدر سوخته؟ کیوان همچنان اظهار بی اطلاعی میکنه و پلیس قانع نشده بابت این حجم از کبودی، سوختگی روی بدن این طفل معصوم. بابت خونریزی واژینال نیان هم توضیحاتش علنی نشده، چون خیلی ها معتقدن دلایلی که ارائه کرده یا خیلی خنده‌داره یا فوق‌العاده ترسناک.